شیائومی با ساعت جدیدش غواصی کرده، فضانوردی هم کرده تا به ما ثابت کنه که کلی آپشن و ویژگی خفن داره. سلام هیلاتلیه عزیز. تیرکس 2 ساعت جدید و پرچمدار امسفیت تو استایل و سبک خودش اینجاست و میخوایم بررسیش کنیم. انقدر اطلاعات داشت که مطمئنا تو 10 دقیقه جا نمیشد. کلی فشردهشون کردیم که بتونیم تو 10 دقیقه بگیم، یه جورایی خلاصش کنیم. و ساعتیه که کلی استاندارد نظامی گذرونده، کلی تست گذرونده، کلی برای اینکه این ظاهر و این استایل فقط یه ظاهر نباشه و در عمل هم کارایی بالایی داشته باشه، آزمایش شده روش و در نهایت شده تیرکس که دیگه اینجور ضربه ها، اینجور خط و خشا اصلا واسش چیزی نیست. باید بکوبیمش در و دیوار. سریع بریم سراغ طراحی. خود امسفیت میگه که من از آلیاژ پلیمر استفاده کردم، یعنی پلاستیکیه، منتها میاد از اسم پلیمر استفاده میکنه که بگه چقدر روی کیفیتش حساس بوده و اومده یه جنسی استفاده کرده که سنگینی فلز رو نداشته باشه و مقاومت بسیار بالایی داشته باشه. این بزلش رو ولی اومده یه لول آپگرید کرده و اومده تزریق فلز رو استفاده کرده به خاطر اینکه بتونه مقاومت خیلی زیادی داشته باشه و اینا جملاتی که خود امسفیت میگه. خب طبیعتا اینو ما تست نکردیم. 4 تا دکمه داره، 4 تا دکمهش قابل استفاده است. اگه یادتون باشه میدونید به خاطر اینکه خیلی از پوزیشنایی که ممکنه این ساعت رو بخواید استفاده کنید دستتون کثیف آلوده باشه یا دستکش دستتون باشه یا زیر آب باشید یا جایی باشید که نتونید از لمس استفاده کنید، قراره با 4 تا دکمه همه کار بتونید بکنید. پس بک داره، منو داره و یعنی سلکت هم درست داره و پایین و بالا هم داره که بتونید توی منو همه کار رو جلو ببرید و پیش ببرید. یه بند سیلیکونی بسیار با کیفیت. نحوه اتصالش به صفحه ساعت با همه ساعت‌های دیگه فرق داره. یه پین نازک اصلا نیست و کاملا محکم وصله. هر کاریش کنید شما نمیتونید جداش کنید. اینجا اگه اتصالش رو ببینید واقعا عجیب و غریبه. اینجا یه تیرکس نوشته، 4 تا هاشور خیلی وحشی و اسپورت داره و این جاهایی که سگک بند بره داخلش، اینجا هم لوگو امسفیت رو داره. بنده به نظر من ترکیب اسپورت و باحالی داره و کنار این ساعت خشن و باحال که حالا 2 تا فلش قرمز هم اینجا داریم و یک کم این بزله تم رنگیش متفاوت از بقیه بدنه ساعت‌ها، یعنی تقریبا نوک مدادی تره. مجموعاً یه ترکیب خیلی خوشگل و جذابی رو به وجود آورده. خود امسفیت میگه که برای طراحیش از المان‌های استفاده کردیم که از طبیعت وحشی الهام گرفته شده بوده و سعی کردیم که یه ساعتی مناسب یا یه جوری هماهنگ با اون طراحی بکنیم که به نظر من واقعا موفق بوده. کسایی که از این ساعت خوششون میاد مطمئنا این دوست دارن. بزرگترین نقطه قوتش صفحه نمایششه، یعنی من واقعا عشق کردم وقتی دیدم. اول از همه حاشیه‌اش به قدری کمه که سامسونگ رو رد میکنه. تو برندهای دیگه نداریم، تو شیائومی هم هیچ رقیبی نداره و دیگه رسیده بودیم با اپل واچ داشتیم مقایسه میکردیم که سری 7 آیا حاشیه‌اش کمتره یا این حاشیه‌اش کمتره. نیم میلیمتر، یعنی تمام سطح صفحه‌ای که میبینید نمایشگر آمولد با تراکم پیکسلی 326 پی پی آی که تراکم خیلی بالاییه و نورش 1000 نیته. بذارید یه مقایسه حدودی بکنم، تقریبا بقیه ساعت‌های بازار حدود 500 نیتن، حالا ساعت‌های معمولی یا نزدیک پرچمدار. گوشی‌هایی که الان تو بازار هست تقریبا گوشی‌های حتی خوب حدود 800 نیتن و این 1000 نیته، یعنی تو نور آفتاب راحت شما میتونید ازش استفاده بکنید و رنگ و نورش جذابه. چون علاوه بر اینکه نور باید بالا باشه عددش یا خیلی قوی باشه، اینکه چه جوری مشکی رو نشون میده، چه جوری قرمز رو نشون میده و این جذابیته به نظر من خودش یه بخش دیگه ایه که این هم داره. صفحه نمایشش اما خلاصه یه جوری درست ما رو راضی کرده که من دوست دارم چند دقیقه راجع به صفحه نمایشش صحبت کنم. کلا کار کردن باهاش به نظرم به واسطه صفحه نمایش قویش جذاب شده. وزن ساعت 66.5 گرمه. این همه ویژگی و این همه استاندارد که باید داشته باشه و مقاومت بالایی که داشته باشه به اضافه ظاهر کت و کلفت و یوغور و خفنش و فقط 66 گرم. یه متریالی اومده استفاده کرده که بتونه مقاومت رو سر جاش نگه داره ولی وزن رو بالا نبره تا وقتی رو دستتون میندازید احساس سنگینی بیش از حد نکنید که اذیت بشید و راحت بتونید از این ساعت استفاده بکنید. اما راجع به استاندارد ضد آب بودنش بذارید بگم 2 برابر همه ساعتایی که تا الان بررسی کردیم.
10 اتمسفر، 100 متر زیر آب، 15 تا استاندارد نظامی داره. بذارید چند تا باحالش که برای خودم جذاب بود و بهتون بگم. مثلا میتونه دمای منفی 40 درجه و مثبت 70 درجه رو تحمل بکنه و تا اون دما در اصل عملکرد ساعت از بین نمیره، خراب نمیشه ساعته. میتونه تو آب شور 96 ساعت مداوم پی در پی دووم بیاره، مقاومت کنه و خراب نشه. اگه آب شور نباشه، یعنی اصطلاحاً املاح خیلی زیادی نداشته باشه، آب خالص تری باشه، این عدده تا 240 ساعت ممکنه برسه، یعنی بیفته توی آب خالص. شما یه هفته بعد برید برش دارید ازش استفاده کنید، هیچ چیش نمیشه. اما شیائومی یکی دو تا کار خفن هم کرده که شاید تبلیغاتی به نظر بیان، ولی به نظر من خیلی باحالن. یکیش این که ساعت رو فرستاده فضا، 113,000 پا ارتفاع گرفته و تو اون ارتفاع دما رسیده به منفی 64 درجه و فشار هوا رسیده به 0.2% فشار سطح دریا. تا اون ارتفاع ساعت دووم آورده، مقاومت کرده و این یه کار خیلی خفنه. تازه به اینم بسنده نکرده، ساعت رو زیر آبم فرستادن و باهاش غواصی کردن تا تست این متراژ زیر آب رو یه غواص انجام بده و اونجا هم تونسته که مقاومت خودش رو نشون بده. واقعا این کارا خفنه. اما باتریش حرف برای گفتن زیاد داره. مثلا تو حالتی که جی پی اس خاموش باشه، شما میتونید 24 روز از این ساعت استفاده بکنید که عدد خیلی بالاییه و اگه یه مقایسه بکنید خودتون متوجه میشید. تو حالتی که جی پی اس روشن باشه 3 تا حالت کلی داره. جی پی اس فقط روشن باشه 26 ساعت میشه شارژ دهیش. اگه جی پی اس رو تو حالت بالانس قرار بدید تقریبا 50 ساعت میشه شارژ دهیش و اگه پاور سیوینگ مود رو تو جی پی اس روشن بکنید این عدد به 58 ساعت میرسه که این نشون دهنده اینه که میتونید کاستومایز بکنید. حتی تو حالتی که جی پی اس روشنه خودتون تصمیم بگیرید چقدر شارژ دهیش باشه. بذارید توی دمای عجیب و غریبم بهتون بگم، یعنی تو دمای منفی 30 درجه این ساعت هنوز میتونه کارکرد داشته باشه، عملکرد داشته باشه و اونجا تو حالتی که جی پی اس روشن باشه میتونه 10 ساعت شارژ دهی داشته باشه و تو حالتی که جی پی اس رو خاموش بکنید 9 روز میتونید ازش استفاده کنید با استفاده معمولی. بیشتر از 150 تا حالت ورزشی داره که میتونید بین اونها انتخاب کنید و 8 تا حالت ورزشی که پرطرفدارترن رو به صورت هوشمند خودش تشخیص میده، مثل راه رفتن و دویدن و مثلا شنا کردن و اینجور داستانا. ولی یه چیز عجیب تو حالت‌های ورزشیش داشتن بورد گیمه. یعنی چی؟ یعنی بازیایی که روی میز یا تخته انجام میشن، مثل شطرنج، مثل دوز، حتی بادبادک هوا کردن. اصلا یه چیزایی داره که خیلی عجیب غریبه. مثلا تو حالتی که شطرنج دارید بازی میکنید میتونه که میزان استرس شما رو بسنجه، حالا با توجه به اینکه شاید بازی پر استرس باشه، و ضربان قلبتون رو اندازه‌گیری بکنه و در نهایت کالری که تو حین شطرنج بازی کردن داره مصرف میشه رو محاسبه بکنه که من تو هیچ ساعت دیگه‌ای ندیده بودم. علاوه بر تعداد زیاد حالت‌های ورزشی که داره، از 5 تا سیستم موقعیت‌یابی استفاده میکنه تا اگه مثلا یه روستای دورافتاده و پرت رفتید یا تو دل کوه بودید و یه مسیر خیلی عجیب و غریبی رو داشتید طی می‌کردید، بالاخره یکی از این ساتلایت‌ها بتونه موقعیت یابی شما رو انجام بده و شما تو نقشه، البته از طریق اپلیکیشن، ببینید که چه مسیری رو دارید میرید. اما 3 تا عیب خیلی بزرگ داره که اگه بخواد با بقیه پرچمدارا مقایسه بشه و رقابت بکنه باید حتما بهش توجه کنید. اولیش که به نظر من خیلی مهمه اینه که حافظه داخلی نداره. یه ساعت پرچمدار با این همه ویژگی خوب چرا حافظه داخلی شیائومی روش نمیذاره؟ یعنی ما بازم نمیتونیم موزیک روش بریزیم، بازم نمیتونیم به هند فریمون وصل کنیم و فقط با ساعتمون آهنگ گوش بدیم و بازم اپلیکیشن نمیتونیم روش نصب کنیم. دومیش این که این ساعت برای شرایط سخت ساخته شده. قراره تو شرایط سخت ما گوشیمون استفاده نکنیم، از این ساعت استفاده کنیم. یکی از اون استفاده‌ها مکالمه است و این ساعت بازم قابلیت مکالمه نداره. واقعا جا داشت دیگه روی این قابلیت مکالمه رو میذاشت تا اینکه یه شرایط عجیب غریبی داشتیم میتونستیم با ساعت مکالمه‌مون رو انجام بدیم. و سومیش که امیدوارم رفع بشه، شاید یه روزی رفع شد، مربوط به نرم افزار و اپلیکیشنه و اونم اینه که در حال حاضر حروف فارسی رو برعکس میاره و بازم پشتیبانی فارسی نداره. چیزی که خیلی باحاله اینه که کار کردن با این ساعت بی‌نهایت لذت بخشه، به خاطر اینکه تاچ خیلی خوب عمل میکنه، صفحه نمایش خیلی خوبی داره، رنگ و نور توش خیلی جذابه و پردازنده قوی داره که هیچ جا لگ یا کندی شما احساس نمیکنید و به واسطه مجموعه این اتفاقات وقتی دارید توی منو میچرخید، میخواد یه حالت ورزشی انتخاب بکنید یا کار دیگه ای انجام بدید، احساس خیلی خوبی دارید که این روون بودن و این حس و حال جذاب به شما میده و لذت میبرید از کار کردن با این ساعت.
شاید شکل و شمایل رابطه کاربری شبیه بقیه امیزفیت‌ها باشه و همون استایل رو داشته باشه و خیلی متفاوت نیست، ولی وقتی باش کار میکنید تفاوت واقعا حس میکنید که نتیجه همین چیزایی که بهتون گفتم. تا اینجا رسیدیم، حیف راجع به سنسورهای سلامتیش نگم. میتونه ضربان قلب رو اندازه‌گیری کنه، اکسیژن خون رو اندازه‌گیری کنه، توی بک‌گراندش میتونه 24 ساعته خیلی چیزا مثل کیفیت خواب، میزان استرس شما و تناسب اندام شما و چیزهای دیگر رو اندازه‌گیری کنه که البته تو خیلی از ساعت‌ها مشترک هستن و این ویژگی‌ها رو دارن. دو تا چیزو نداره، یکی نوار قلب، یکی هم فشار خون که کاش داشت و اگه می‌داشت به نظر با توجه به اینکه اپل و سامسونگ هم خیلی مشکل دارن و تحریم و اینجور داستانا دارن، یه لول کامل از اونها میتونست بزنه جلو با داشتن این دوتا آپشن. عجب ساعتی بود تیرکس 2. بذار یه جمع‌بندی با هم بکنیم. 3 تا عیب بزرگ داشت که بهتون گفتم. یه نقطه خیلی قوی توی طراحی و اون صفحه نمایشش بود که همه جوره راضیمون کرد، حتی با اپل واچ مقایسه‌اش کردیم و الان میرسیم به قیمتش. در حال حاضر حدود 6 میلیون تومان قیمتشه که با توجه به این همه ویژگی و آپشن خیلی زیاد نیست. ولی یه خبر یا یه نکته من دارم واسهتون، این که فکر می‌کنم اگه کمی صبر بکنید یک کم قیمتش میاد پایین‌تر و ارزش خریدش اون موقع دیگه خیلی میره بالا. اون موقع میتونید خیلی راحت‌تر بهتر بخریدش. فکر کنم تا حدود شاید حتی 1 میلیون تومان هم افت قیمت داشته باشه و تا اون روز به نظر میشه که صبر کرد. طرفدارای اینجور ساعت‌ها معمولا گزینه‌های خیلی زیادی ندارن و شیائومی هم دقیقاً روی گپ بازار دست گذاشته و داره روی این طراحی و این استایل مانور میده و ساعت با کیفیتی هم تولید کرده. شما هم نظرتون رو راجع به تیرکس 2 برام بنویسید.